در کمپرسورهای روتاری گاز برگشتی مستقیم از خط ساکشن مستقیما وارد محفظه سیلندر میشه و پس از گردش روتور توسط سوپاپ دیسشارژ به داخل بدنه کمپرسور رانده میشه، یعنی مستقیما میاد روی سیمپیچ ما و بدنه موتورهای روتاری همیشه داغ هست خلاف موتورهای پیستونی. و نکته مهمی هم که هست، کمپرسورهای روتاری نسبت به جهت دور حساس هستن، یعنی در این جهت میتونن کمپرس کنن گازو، اما در این جهت بیبار میشن و هیچ گونه فشار افزایی انجام نمیدن. نسبت به دور حساس هستن که در دستگاه‌های سه فاز با ظرفیت بالا خب کنترل کننده دور یا کنترل فاز دارن، اما در تک فازها امکان تغییر دور وجود نداره، چون داخل سیمپیچی خود این کار از قبل پیش بینی شده. و این هم که والفلت دیسشارژ ما هست. که مستقیما به داخل سیمپیچی و بدنه موتور میاد و از اونجا خارج میشه. در این گونه کمپرسورها چون گاز داغ خروجی مستقیما وارد بدنه موتور و سیمپیچ میشه، ترجیح بر اینه که تو مناطق معتدل از این کمپرسور استفاده بشه که گرمای محیط باعث افزایش بیش از حد بدنه موتور و سیمپیچ نشه، خلاف کمپرسورهای پیستونی که در کمپرسورهای پیستونی یا رفت و برگشتی هرمتیک گاز برگشتی مستقیم وارد بدنه موتور میشه، پس از خنک کردن سیمپیچ وارد محفظه ورودی که یه آکومولاتور کوچیک هست و پس از اون وارد کمپرسور و محفظه خروجی از پایین کمپرسور از داخل روغن رد میشه، باعث گرم شدن روغن میشه و مستقیما خارج میشه. تفاوت این کمپرسورها با کمپرسورهای روتاری در همینه. در کمپرسورهای پیستونی گاز برگشتی مستقیم وارد بدنه موتور میشه، سیمپیچو خنک میکنه و خارج میشه از موتور، اما در کمپرسور روتاری خلاف اینه و سایز آکومولاتور هم اینو نشون میده. تو کمپرسورهای پیستونی آکومولاتور داخل کمپرسور هست و کوچیکه، اما در کمپرسورهای روتاری آکومولاتور بسیار بزرگه خارج از کمپرسور هست که مایع ما رو اینجا بگیره. در حقیقت مایع ظرفیت جذب مایع بیشتری داره در کمپرسورهای روتاری، اما در کمپرسورهای پیستونی اگر هم مایع یا گاز برگشتی خنک باشه با دمای پایین مسئله خاصی رو ایجاد نمیکنه، چون به محض ورود به کمپرسور وارد سیمپیچ میشه و تبخیر میشه. اما در کمپرسورهای روتاری این امکان نیست که تبخیر بشه، همینجا باید مایع بیشتری جمع بشه و گاز وارد محفظه سیلندر ما بشه.